به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام عزیزا، امید که خوب و خوش و آرام باشین. در کجای دنیا که هستین در کنار فامیلتان خوش و آرام باشین. امروز خواستیم که براتون یک وقت ترکاری آماده بسازیم. قبل از اینکه طرف مواد لازمه بریم، لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین، کامنتایتان با ما بفرستین و از برنامه ما تا آخر بینیده باشین. کیلو برنج، بیام نخود جوش داده، 2 عدد زرده، 3 عدد بانجان ملی، کرم به مقدار لازم، 1 عدد کچالو، 2 عدد مشت برمه، 3 عدد سیب، 2 عدد مشت تازه، 1 عدد پیاز، زردچوبه، نمک، یام چکن کیوب، روغن به مقدار ضرورت. Five minutes later. A few moments later.
ایزا دمپخت ما آماده شد. حال بود که دمپخت که امروز براتان آماده ساختیم. خدا کنه مورد پسندتان قرار گرفته باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید، شیر کنید، کامنتاتون با ما بفرستید. این بود برنامه امروز. تا برنامه بعدی، خداوند یار نگهدار.